سلام، من حسام هستم و امروز قراره که هدفون ایرپادز مکس رو با هم جعبه گشایی بکنیم. قبل از هر چیزی میخواستم راجع به این استودیو موقتی که الان دارم این ویدیو رو رکورد میکنم بهتون بگم که خب ما در حال آپگرید کردن استودیومون هستیم، بنابراین فعلا 2-3 تا ویدیو رو اینجوری قراره در خدمتتون باشم. خیلی ممنون از فروشگاه اپل استار که این هدفون رو در اختیار ما قرار داده. قراره که به اون بپردازیم و ببینیم که کیفیت صداش در چه حدیه و اون $500 که برچسب قیمتیش واقعا ارزشش رو داره یا نه. میخوام به ساختش و اون متریالی که اپل تصمیم گرفته تا این هدفون رو ازش بسازه بپردازم. این که فلز رو متریال اصلی قرار داده، این ایرکاپ ها از فلز ساخته شدن. پارچه‌ای که اینجا روی هندل بالایی قرار گرفته خیلی نرمه و در این حال خیلی کیفیت بالایی داره. این بالشتک ها هم بسیار خوش کیفیت ساخته شدن. نکته که در مورد اونها وجود داره اینه که قابل تعویض هستن، یعنی اگه بعد از یک مدتی اتفاقی براشون بیفته میتونید به راحتی اونها رو تعویض بکنید. فقط باید توی ذهنتون داشته باشید که اینا هر کدوم $70 قیمتش، یعنی جفتی $70 که خب یه ذره گرونه، ولی خب رنگ بندی مختلف داره. 5 رنگ مختلف رو برای این هدفون میتونید شما داشته باشید. خود این بالشتک ها هم رنگ بندیشون متفاوته، بسیار دیزاین خوبی داره، مخصوصا این سیستم تلسکوپی که میتونید هدفون رو به وسیله اون سایزش رو تغییر بدید. کلیکلسه، یعنی تق تق تق، اصلا صدای کلیک نداره، میتونید رو باز و بسته بکنید. خیلی هم در این حال سفت، یعنی خیلی خوب سر جای خودش چفت میشه و هیچ مشکلی رو از این بابت نخواهید داشت. فقط یه نکته خیلی منفی راجع به دیزاین این هدفون وجود داره و اون اینه که خیلی سنگینه. جدی‌ترین رقیب این هدفون XM4 سونیه که حدود $250، نصف قیمت این هدفونه و اگر بخواید این دوتا هدفون رو وزنش رو با هم مقایسه بکنید میبینید که هدفون اپل 130 گرم از اون هدفون سبک‌تره. دلیلش اون متریالی که اپل تصمیم گرفته این هدفون رو باش بسازه فلز در مقابل پلاستیک که XM4 از پلاستیک مرغوب ساخته شده، ولی خب در این حال برای استفاده طولانی مدت فکر می‌کنم گزینه بهتری باشه که کمتر بهتون فشار میاره، اون خستگی رو کمتر احساس می‌کنید. خب راجع به کانکتیویتی یا اتصال این هدفون باید بهتون بگم که اگر یوزر iOS هستید خیلی سریع و راحت این اتفاق میفته. برای یوزرهای اندروید هم این امکان وجود داره که کانکت بشن به این هدفون، اما اون امکاناتی که وقتی با آیفون کار میکنید یا با آیپد کار میکنید رو نخواهید داشت. نکته‌ای که وجود داره راجع به دکمه‌ای که اپل برای این هدفون در نظر گرفته، یه دیجیتال کراون رو داریم که این کراون‌های استفاده شده توی ساعت‌های اپل واچ، یه ذره بزرگتر و خیلی خوبه که دیگه تاچ نیست، چون وقتی دستکش پوشیدین هم به راحتی میتونید اون رو کنترل بکنید. هدفون رو وقتی روی سرتون قرار میدین دسترسی خیلی راحتی هم به دکمه بزرگ نویز کنسلینگ دارید و هم خیلی راحت میتونید دیجیتال کراون رو تغییر بدید، میتونید تماس رو با اون جواب بدید، میتونید موزیک قبلی یا بعدی رو پلی بکنید. اگر 2 بار یا 3 بار اون رو تپ بکنید میتونید با چرخوندنش ولوم رو کم و زیاد بکنید که این تغییر ولوم خیلی گریجوال و یک نواخت اتفاق میفته و این خیلی خوشاینده. برخلاف XM4 که خب تاچ کنترل باید تپ بکنید، به نظر میرسه که این انتخاب، یعنی دکمه‌های فیزیکی، خیلی انتخاب هوشمندانه‌ای بوده و همین دکمه بزرگ نویز کنسلینگ خیلی جا به درد می‌خوره. یه نقطه منفی فقط وجود داره و اون اینه که هر دفعه که هدفون رو می‌خواید روی سرتون بذارید ممکنه که اشتباهاً و تصادفی دستتون به این دکمه نویز کنسلینگ بخوره و هی تغییر پیدا بکنه، وگرنه خیلی دیزاین خوبی داره از این بابت. درباره باتری باید بهتون بگم که باتری این هدفون بسیار شگفت انگیزه. توی اون استفاده‌ای که من ازش داشتم خب میدونید که این هدفون اصلا دکمه آن آف نداره، یعنی نمیتونید رو خاموش بکنید. به جای اون اپل یه سلیپ مود در نظر گرفته یا خواب که خب وقتی از هدفون استفاده نکنید برای 5 دقیقه اون رو کنار بگذارید میره توی اون حالت خواب و دوباره که اون رو برمی‌دارید و استفاده میکنید اکتیویت میشه. این خیلی هم نقطه مثبتیه، یعنی اینکه دکمه آن آف نداره یه جورایی نقطه مثبت این هدفونه، چون اگر یه تماس ورودی زوم، اسکایپ یا در واقع تلفن معمولی داشته باشید به راحتی میتونید هدفون رو روی سرتون بذارید و اون تماس رو انجام بدید. خیلی خوبه که دیگه بخواید روشن بکنید و نه، اصلا دیگه این اتفاقا نمیفته و خب خیلی هم باتری مصرف نمیکنه. یه شب تا صبح
من نگاه میکردم 7% باتریش کم میشه توی حالت اسلیپ مود. اگه 72 ساعت هدفون رو یه جا بذارید میره توی حالت دیپ اسلیپ مود یا خواب عمیق که در اون صورت دیگه مصرفش خیلی کاهش پیدا میکنه. و شرایط دوم که باعث میشه این هدفون بره توی دیپ اسلیپ مود اینه که وقتی اون رو توی کیسش قرار بدید یه مگنت داره که خب باعث میشه که هدفون متوجه بشه که توی کیس قرار داره و بره دوباره توی حالت دیپ اسلیپ مود. خیلی تفاوت آنچنانی با باتری سونی XM4 نداره. جفتشون هم هولوش 20-25 ساعت میتونن به شما کارکرد بدن که واقعا عدد شگفت انگیز، یعنی 3-4 روز میتونید بیشتر حتی ازش استفاده بکنید و اصلا متوجه این نشید که باتریش کی داره کم میشه. خب میرسیم به کیس بسیار مضحکی که اپل برای این هدفون در نظر گرفته. من اصلا نمیفهمم که چرا باید اصلا اسم این در واقع داک رو کیس گذاشت، چون تنها کاری که میکنه اینه که اون دیپ اسلیپ مود رو در واقع اکتیویت میکنه و خیلی شکل و شمایل مضحکی هم داره. اصلا هم هیچ نگهداری خاصی از هدفون انجام نمیده، چون تمام این قسمت هایی که فلزیان قشنگ بیرونن و چه بدونم اگه توی کیفتون یه کلیدی چیزی انداخته باشین قشنگ میتونه خط بندازه روی هدفونتون. اما خب فعلا تنها چیزی که در اختیارمونه همین کیس نصف و نیمه اپله. یه نکته‌ای که راجع به این هدفون وجود داره و اون اینه که دوتا ایرکاپ هاش دائما دارن با هم برخورد میکنن. بنابراین من پیش بینی میکنم که اگر کسی استفاده بلند مدت از این هدفون رو داشته باشه، چون این دوتا قسمت خیلی با هم ساییده میشن، قطعا اولین جایی که رنگش میره یا خراش رو توی اون میبینید همین دوتا در واقع گوشه های پایینی هدفونن که خب یه ذره از بابت دیزاین میتونست بهتر باشه. میرسم به یکی از مهمترین ویژگی های این هدفون و اون چیزی که خیلی درباره‌اش صحبت میشه و همه دارن راجع بهش صحبت میکنن و اون سیستم نویز کنسلینگ این هدفونه که بسیار فوق العاده است و علاوه بر اون حالت ترانسپرنسی. اول حالت ترانسپرنسی رو میخوام راجع بهش صحبت بکنم. محشره، این اصلا انگار هدفون روی سرتون وجود نداره. این 9 تا میکروفونی که توی هدفون قرار داده شده صدای بیرون رو میگیره و اونا رو در واقع برای شما پخش میکنه، انگار که هدفون روی سرتون نیست. من چنین تجربه‌ای رو نداشتم قبل از این و واقعا اپل بسیار عملکرد درخشانی رو توی این زمینه داره. وقتی ترانسپرنسی مود رو آف میکنید میرسیم به حالت نویز کنسلینگ که اونم واقعا فوق العاده است. آیا این هدفون بهترین نویز کنسلینگ رو توی بازار داره؟ اگر اون رو توی یه رتبه با XM4 سونی قرار بدیم آره، یعنی دوتایی با هم یه رتبه مشترک رو میتونن توی این زمینه داشته باشن، چون هر دو بسیار عملکرد فوق العاده‌ای دارن. تستش نکردم ولی فکر میکنم اگر توی هواپیما بخواید این هدفون رو استفاده بکنید نویز کنسلینگ بسیار فوق العاده ای داره. ولی خب اون تستی که من تونستم روش انجام بدم این که توی خیابون راه برم یا جاهایی که شلوغی وجود داره، وقتی که اون نویز کنسلینگ رو روشن میکنم قشنگ صدای بیرون رو کات میکنه و دیگه هیچی نمیشنوید. خیلی فوق العاده است چنین امکانی که توی این هدفون وجود داره. یه امکان جالبی که اپل توی این هدست قرار داره اسپیشال اودیو یا همون صدای سه بعدیه که مثلا اگر در حال تماشای کنسرت هستید و یه نفر اونور داره گیتار میزنه اینورم یکی داره پیانو میزنه، سرتون رو که میچرخونید سمت اونی که داره گیتار میزنه صداشو بیشتر میشنوید و اونی که پیانو میزنه محوتر میشه. خیلی فیچر بانمکیه ولی خب اونقدر جدی نیست که بخواد یه دلیل برای خریدن یا نخریدن یه هدفون $500 بشه. خب میرسیم به مهمترین ویژگی که هدفون باید داشته باشه، اون کیفیت صداست. بذارید آخرش رو اول بهتون بگم. کیفیت صدای بسیار بالایی داره، اما اگر اینو بخوام با رقیب مستقیمش که خب نصف قیمتشه یعنی XM4 مقایسه بکنم، مید رنج های خیلی خوبی رو بهتون میده، برخلاف سونی که خب بیس بالاتری داره، صدای خیلی پانچی تری داره، احساس میکنید که به موزیک نزدیک ترید وقتی که دارید از هدفون سونی استفاده میکنید. اما همزمان وقتی که دارید از هدفون ایرپادز مکس استفاده میکنید خیلی صدای واید تری رو میشنوید، خیلی جزئیات بیشتری رو میتونید بشنوید، صدا خیلی فلت تره، خیلی تخت تره و خب این ممکنه برای بعضی ها خوشایندتر باشه. ولی خب همونطوری که بهتون گفتم کیفیت صدا توی این هدفون فوق‌العاده بالاست، یعنی میتونه جزو استانداردهای بازار در زمینه بالاترین کیفیت صدا تلقی بشه. اگر بخوام بهتون بگم که این هدفون به درد کیا میخوره و به درد کیا نمیخوره، اونایی که خیلی پول دارن و پول براشون مسئله ای نیست، بهترین گزینه میتونه باشه اونایی که از اکوسیستم اپل دارن استفاده میکنن، بسیار روون،
هیچ مشکلی نخواهید داشت. مثلا اگر دارید با لپتاپ اپل کار میکنید سریع با اون پر میشه، دارید با آیپد کار میکنید سریع با اون پر میشه و هیچ مشکلی رو از این بابت نخواهید داشت. کیفیت صداش هم حرف نداره. اما خب از بابت قیمت و ارزش خرید اگر بخوایم اون رو بررسی بکنیم، یه هدفون 20 میلیونی خب قیمت بالایی رو داره. میتونید با نصف این قیمت $250 یا همون 10 میلیون حدوداً اون هدفون XM4 سونی رو خریداری بکنید که تمام قابلیتایی که این هدفون رو داره، حتی بعضی جا بهتر از اون، ولی خب نصف قیمت که خب ارزش خریدش رو خیلی بالاتر میبره. این نکته خیلی منفی در مورد این هدفون هم وجود داره و اون اینه که وزنش واقعا بالا، 130 گرم از هدفون سونی سنگین تره. اگر این مورد هم براتون مسئله نیست خب قطعا انتخاب خوبیه. ولی از اون طرف یه اتفاق خوبی که راجع به دیزاینش افتاده اینه که هم خیلی زیباست، یعنی وقتی اون روی سر میذارید خیلی زیبا به نظر میرسه، خیلی حالت کلاسیک و زیبایی داره. و هم این که وزن یه جوری نیست که انگار از سرتون یه چیزی آویزونه، فشار میاره به گوش‌ها و من بذارم فشار میاره به گوش‌هاتون و دیگه اون حس آویزون بودن و اون دردی که بالای سر بعد از استفاده طولانی مدت اتفاق بیفته رو توی این هدفون دیگه ما نداریم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.